قتل با سیانور یه روش قدیمیه که توی دنیای ترو کرایم بارها و بارها توسط قاتلا استفاده شده. اما چرا قاتلا انقدر به سیانور علاقه دارن؟ چون راحت گیر میاد، گاهی اوقات توی آزمایش‌ها قابل ردیابی نیست و مهمتر از همه یه روش تمیز برای قتل حساب میشه. ولی یه قاتل زنجیره‌ای توی هند با این سم مرگبار جنایت‌هاشو به یه سطح وحشتناکی رسوند. زنی که قربانیاشو با نقشه دقیق یکی یکی حذف میکرد. زنی که داستانش انقدر تاریکه که حتی تو دنیای قتل‌های سریالی یه مورد نادر به حساب میاد. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به ترو کرایم علاقه دارید و هنوز این کانال رو سابسکرایب نکردید، میتونید از زیر همین ویدیو دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله کنارش رو هم روشن کنید که من وقتی ویدیو جدید میذارم اول از همه متوجه شید. همونطوری که توی اینترو گفتیم، پرونده امروز توی هند داره اتفاق میفته و ما هم میخوایم بریم به اکتبر سال 1999. ماه خیلی عادی بود برای همه. مردم داشتن زندگیشون عادی ادامه میدادن، اما قرار بود برای مامتا رانجان یه اتفاقهایی بیفته که مسیر زندگیش کلا عوض شه. مامتا رانجان 30 ساله بود، 7 سال از زندگی مشترک و ازدواجش گذشته بود، اما بعد از این همه مدت یه چیزی هنوز توی وجودش کم بود، یه چیز رو نمیتونست نادیده بگیره: حسرت مادر شدن. توی هند مخصوصا اون سالها مادر شدن فقط یک انتخاب شخصی نبود، بلکه یک وظیفه مقدس بود. جامعه برای زنی که مادر نشده بود ارزش خاصی قائل نبود، مخصوصا اگه اون زن نتونسته بود یک پسر به دنیا بیاره. مامتا اینو بهتر از هر کس دیگه میدونه. سالها تلاش کرده بود، مدام رابطه جنسی برقرار میکرد با همسرش، دعا خونده بود، نذر کرده بود، اما هر ماه که میگذشت امیدش کمرنگ‌تر میشد و ناامیدی روی شونه‌هاش سنگینی میکرد. ولی یه روز تصمیم میگیره آخرین امیدم رو هم بذارید امتحان کنم. با دقت شروع میکنه حاضر شدن، انگار که قرار بود به یک جای مقدس و خیلی مهمی بره. لباس مرتب میپوشه، یکی از ساریای خیلی تر و تمیز و عزیزش رو میپوشه، موهاشو جمع میکنه و واقعا فول آف هوپ بود. داشت میرفت معبد جالیگاما، معبدی که شهرت داشت به مردمی که میان و همیشه توش دعا میخونن. بین جمعیت افرادی که اومده بودن، به اصطلاح زائرا فکر میکنم بهشون میگن، زائرایی که اومده بودن هر کدوم یه امیدی داشتن، امید به این که اون خداشون یک رحمتی بهشون نشون بده. مامتا بین جمعیت داشت آروم آروم راه میرفت، نفس میکشید، زیر لب دعا میکرد، انگار که یه چیزی، یه نشونه منتظرش بود. و بعد یه زنی به اسم لاکشمی که البته اسم مستعارشه از دل شلوغی ظاهر شد. انگار که یه نیروی نامرئی درست توی لحظه مناسب مامتا رو کشیده بود سمت خودش. زنی بود با یه ساری ساده اما پرفکت و بی‌نقص، صورتی آروم ولی نافذ، حضوری که هم دلگرم کننده بود هم مرموز. میخوام بگم وایب عجیبی داشت. مامتا ناخودآگاه به سمت این زن کشیده شد، انگار که به طور غریزی حس کرد این زن یک چیزی داره که میتونه به من بده و زندگیم رو تغییر بده. لاکشمی هم بهش لبخند زد، نگاش کرد، اومد جلو و با یه لحن آرومی بهش گفت مشکلتو میفهمم. همین یه جمله کافی بود که مامتا دیگه نتونه جلوی خودشو بگیره. میزنه گریه، هر چیزی که توی این سالها به کسی نگفته بود و واقعا داشت روی دلش سنگینی میکرد، همونجا وسط اون همه جمعیت برای اون زن غریبه تعریف میکنه. از شبای پر از اشک، از دعاهایی که مدام انجام میداد و بی جواب مونده بودن، از حسرتی که داشت واقعا دیوونش میکرد. لاکشمی هم داشت با دقت گوش میداد، بدون هیچ قضاوتی و بدون قطع کردن حرفاش. وقتی که حرفای مامتا کامل تموم شد و لاکشمی تمام حرفاشو شنید، یه جمله خیلی ساده گفت، اما توی این جمله به ظاهر ساده یه وعده قدرتمند پنهان بود. بهش میگه ببین یه راه وجود داره. و بعد از یک آیین مقدس حرف میزنه، آیین ماندالا پوجا، یه مراسم که میتونست مرز بین خواسته های زمینی و برکات الهی رو از بین ببره. در واقع یه طلسم قدرتمند که حتی غیر ممکن ترین آرزوها رو هم به واقعیت تبدیل میکرد. مامتا باورش کرد، شاید به خاطر ایمانش، شاید به خاطر ناامیدی که باعث میشد به هر امیدی چنگ بزنه، به هر حال بدون لحظه‌ای تردید قبول کرد.
ولی یه شرط داشت، هیچ کس نباید از این مراسم باخبر بشه. No one could know. لکشمی تایید کرد که برای اجرای درست این آیین باید توی خونه خودت، توی لوکیشن خودت انجامش بدی و باید خونت رو کاملا خالی کنی تا اونجا تبدیل بشه به یک مکان کاملا مقدس. و این یک راز بین من و تو، یه مراسمی که فقط با حضور ما 2 نفر قراره انجام بشه. مامتا توی روزای بعد هر دستور رو با دقت دنبال می‌کرد، مو به مو بدون هیچ کم و کاستی. خونش رو تمیز کرد، اعضای خانواده‌اش رو از خونه بیرون کرد، وسایل لازم رو فراهم کرد. با کلی امید منتظر شب موعود موند و اون شب لکشمی برگشت. دست پرم اومد با سبدی پر از وسایل مقدس، گل، میوه، یه سری ظرفای برنجی و چیزایی که مامتا معنای دقیقش رو نمیدونست، اما میگفت که خب حتما لازمه برای این مراسم مذهبی دیگه. دعاها شروع شد، زمزمه هایی که مامتا هیچ کدومش رو نمیفهمید اما با تمام وجود باورشون داشت. فضای اتاق سنگین شد، پر از انتظار بود، ایمان به چیزی که نمیدونست چیه ولی خب میدونست که قراره به پسردار شدن بیشتر نزدیک شه. و الان رسیدیم به لحظه اوج مراسم. لکشمی میاد نزدیک مامتا، یه کاسه کوچیک رو جلوش میذاره و بهش میگه این آب مقدسه، همین الان بنوشش. حتی اگر یک لحظه تأخیر کنی طلسم کامل از بین میره. مامتا ذره شک نکرد، لیوانو به لبش نزدیک کرد، اون نوشیدنی رو خورد. چند لحظه اول همه چیز نرمال بود ولی ناگهان یه درد وحشتناک مثل آتیش اومد توی دلش و شکمش رو از درد گرفت. اما قبل از اینکه حتی بتونه بیان کنه که حالم بده، لکشمی با دست محکم دهن و بینیشو گرفت. مامتا تقلا کرد، چشماش وحشت زده بود، انگار که میخواست یه سوالی بپرسه که این کارایی هم که داری الان میکنی بخشی از همین مراسمه، اما خب کم کم داشت از هوش میرفت. دست و پاش بیجون شد، نفساش کوتاه‌تر و نامنظم‌تر شد و لحظه‌ای بعد بدنش بی حرکت موند. لکشمی یکم بالای سرش وایساد، مکس کرد، نگاش کرد و بعد خم شد، گوشواره‌ها، گردنبند، انگشتر و هر تیکه طلایی که مامتا داشت رو با دقت از بدنش جدا کرد. بعد جسد بیجون مامتا رو به پهلو برگردوند، حالتی که انگار کف زمین به پهلو خوابیده و برای اینکه بیشتر از این ردی از خودش باقی نذاره به سرعت از اون خونه خارج شد. صبح روز بعد همسایه‌ها جسد بی حرکت مامتا رو پیدا کردن، روی زمین افتاده بود تو همون پوزیشنی که الان براتون گفتم و طبق گزارش همسایه‌ها، حالا ما نمیدونیم چقدر درسته یا بزرگنمایی کردن، میگن که چهرهش خیلی آروم بود، انگار که هنوز در حال دعا کردن بود. و اما اون مراسم مقدس obviously همش فریب بود، همش دروغ بود. حتی تمام اون وردهایی که این زن میخوند حرفای من درآوردی و چرت و پرت از خودش بود و هیچ معنی و مفهوم خاصی نداشت. زنی که مامتا بهش در کمال ناامیدی اعتماد کرد همون کسی بود که از ایمان مامتا بر علیه خودش استفاده کرد و اون آب مقدس بهش هیچ زندگی نداد، بلکه برعکس زندگیشو ازش گرفت. بریم به راماناگار، یه منطقه کوهستانی توی جنوب بنگلور، معروف به ابریشم‌های دستباف و معبدهای قدیمی. یکی از این معبدهای قدیمی خیلی معروفش کابالاماه، یه مکان مقدس با دیوارهای سفید که زیر نور غروب می‌درخشید. پشت معبدم یه تپه سنگی قدیمی و طبیعت بود. اون شب مثل هر شب دیگه مردم توی این معبد بودن، داشتن دعا می‌خوندن، صداشون میومد، نور شمع‌ها میلرزید. مردم برای مشکلاتشون، برای دیدن معجزه دعا می‌کردن، اما یه نفر با یه دلیل متفاوتی اونجا بود. الیزابت پریرا، یک خانم میدل ایج از بنگلور، یه عکس توی دستش بود و با یه حالت آشفته و خیلی ناراحتی وارد اون تمپل شد. دستاش میلرزید، حالش خیلی بد بود، ولی از چشماش میشد فهمید که هنوز هم یه ته امیدی داره و اصلا برای همین پاشو گذاشته توی این تمپل. برای چی انقدر حالش بد بود؟ چون نوش آنا پریرا 4 هفته پیش گم شده بود. 4 هفته زندگیشون کابوس شده بود. به هر جایی که میتونستن سر زده بودن، به پلیس استیشن، به کلیساهای مختلف، به معابد مختلف، آدم‌هایی که ادعا می‌کردن ما با دعاهای متفاوت میتونیم بهتون کمک کنیم، ولی خب هیچ خبری از آنها نشده بود. حالا تنها امیدش این معبد بود، جایی که کلاً به برآورده کردن معجزه‌ها معروف بین مردم و همه اینطوری بودن که اگر هر مشکلی دارید بلا استثناء این تمپل اون مشکل رو برای شما حل میکنه. یه نفس عمیق کشید، از پله ها بالا رفت، وارد محوطه معبد شد، جلوی مجسمه گادس کابال زانو زد،
اشکاش همینجوری میومد روی صورتش، دست خودش نبود، بی اختیار بود. دستاشو به نشونه دعا توی هم قفل کرد و آروم زیر لب شروع کرد زمزمه و دعا کردن به اون گادس. گفت خواهش میکنم بذار نوام رو پیدا کنم، بذار فقط یه بار دیگه ببینمش، بغلش کنم. در کنار مردمی که این ور اون ور وایساده بودن، اونا هم داشتن دعا میکردن و خب حرفهاش رو هم شاید میشنیدن و یه لبخندی بهش میزدن یا میمدن یه دستی بهش میدادن، دلگرمی میدادن، میگفتن ما هم برای پیدا شدن نوت دعا میکنیم. یه نفر دیگه هم گوشه معبد آروم وایساده بود و داشت با دقت بهش نگاه میکرد. یه زن با یه ساری ساده اما تمیز. بعد از چند لحظه اومد جلو، یه لبخند زد و خودشو معرفی کرد. گفت من اسمم مالیکاه. مردم توی معبد دیدن که این دو نفر بعد از مدتی مشغول صحبت کردن با هم شدن، اما به خاطر اون شلوغی و همهمه خیلی زیادی که توی تمپل وجود داشت اصلا نمیتونستن بشنون که این دو نفر دارن به هم دیگه چی میگن. اما بادی لنگویجشون نشون دهنده این بود که دارن با هم همدردی میکنن. اون زن یه دستشو گذاشته بود رو شونه الیزابت و سرش رو به نشونه همدردی، حالتی که میفهمم خیلی سخت تکون میداد. بعدش الیزابت برای چند لحظه مردد شد، به فکر فرو رفت و بعد از چند دقیقه آروم از جاش بلند شد، سرشو تکون داد و دنبال اون خانم راه افتاد. خورشید داشت غروب میکرد، معبد داشت کم کم خلوت میشد و مالیکا الیزابت رو برد به یک گوشه خلوت پشت معبد. کجا؟ همون تپه‌ای که ازش صحبت کردیم. یه مکان آروم دور از چشم بقیه. بعد بدون هیچ عجله‌ای خیلی آروم شروع کرد به چیدن وسایلش. از همون ظرفای برنجی شروع کرد به چیدن، عود روشن کرد، یه سری گل و میوه و اینجور چیزا گذاشت و واقعا همه چی خیلی مود بود. یه مجسمه گذاشت، مجسمه‌ای که الیزابت نمیشناختش. یه سری مواد رو با هم قاطی کرد، خمیر و پودر و یه سری چیزای مایع، وردهای عجیب میخوند که باز الیزابت معنیشون رو نمیدونست. و خب حق داره معنیشون رو ندونه دیگه، چون کاملا کلمات من درآوردی بود. این رو هم بگم الیزابت مسیحی بود و اصلا بجز این 4 هفته که نوش گم شده بود پاشو تو تمپل هایی که برای حالا ادیان دیگه است نذاشته بود و اولین باری بود که داشت مراسم مثلا حالا هندوها رو میدید. هیچی از این مراسم نمیفهمید، ولی خب امید داشت، امید به این که شاید با انجام این مراسم یه نشونه‌ای از نوش به دست بیاره. مالیکا به نشونه تموم شدن مراسم یه تیکه شیرینی به الیزابت داد. با اصرار بهش گفت ببینین قسمت مهم مراسمه، باید همین الان بخوری. الیزابت که به خاطر مشکلات سلامتی همیشه توی خوردن چیزهایی مثل شیرینی خیلی محتاط بود، یه لحظه مردد شد، ولی به خودش گفت شاید این تنها چانست باشه. یه گاز از شیرینی زد و چند لحظه بعد همه چی براش تاریک شد. ساعت 6:30 صبح بود که مردم دور یک گوشه خلوت پشت معبد جمع شدن. ناتگین جسد بیجون الیزابت رو روی زمین پیدا کردن. ساریش نامرتب شده بود، چشماش بسته بود، obviously نفس نمیکشید و تمام طلاهاش دزدیده شده بود. یه قتل دیگه توی یکی از مکانهای مقدس اتفاق افتاده بود. تمام چیزهای بی‌ارزش همونجا تو کرایم سین مونده بود، مثل اون ظروف‌هایی که برده شده بود، مثل مجسمه، مثل سری ته‌مونده غذاها یا پودرها و چیزهای با ارزش برداشته شده بود، مثل لوازم شخصی الیزابت و یا طلاهاش. جامعه هنوز توی شاک پیدا شدن جسد الیزابت کنار یکی از تمپل‌های بسیار معروفشون بود که زمزمه یک قتل دیگه هم بین مردم پیچید. و ما هم می‌خوایم بریم به لوکیشن بعدی. هوا سنگینه، بوی الکل و مواد ضد عفونی کننده توی راهروی بیمارستان دولتی پیچیده و یه زن میدل ایج که تازه از اون بیمارستان اومده بیرون داره تو خیابون راه میره. این خانم توی 60 سالگی با آسم شدید داشت مبارزه میکرد و واقعا هر نفس براش سخت بود. و خب تصور کنید یه کسی که آسم شدید داره توی هوای آلوده هند واقعا براش اذیت کننده است. از بیمارستان یه سری مسکن موقتی گرفته بود، ولی الان که زده بود از بیمارستان بیرون و تو خیابون در حال راه رفتن بود، هوای آلوده دوباره داشت به گلوش فشار می آورد. آروم به سمت ایستگاه اتوبوس رفت، نشست روی یه نیمکت، کیف داروهاشو توی بغلش گرفت و منتظر اتوبوس بود. همون موقع یه زن غریبه هم اومد کنارش نشست. یه لبخند ملایمی روی صورتش داشت، شروع کرد طبیعی بازی، حرفا کشید به یه گفتگوی دوستانه، ساده، عادی و حرفاش اونقدر گرم و صمیمی بود که به نظر نمی‌رسید این ملاقات فقط اتفاقی. انگار این دو نفر خیلی وقت بود همو میشناختن، دوستن، همسایه‌ان و حالا توی اون ایستگاه همو اتفاقی دیدن. همین
فضای گرم و صمیمی باعث شد که این خانم میدل ایج شروع کنه اعتماد کردن به شخص غریبه و از سختیاش به غریبه گفت. از نفس‌هایی که همیشه براش زجرآور بودن، از اینکه این هوادار من رو خفه میکنه، از اینکه چندین سال بین ناامیدی و امید داره زندگی میکنه. غریبه با سکوت و احترام داشت حرفا رو گوش میداد، سر تکون میداد. درست توی لحظه‌ای که باید یک ریپلای بذاره همدردی کنه این کار رو میکرد، حرفای این خانم رو تایید میکرد، میگفت آره میدونم خیلی سخته، انگار که واقعا یه دوست نگ غریبه. بعد که حرفای این خانم تموم شد، با یه لحن بسیار مطمئن پر از اعتماد به نفس شروع کرد به تعریف کردن یه داستان یه مردی که یه روز آسم شدید داشته و دیگه فرداش بعد از نوشیدن یک آب مقدسی داره آزادانه نفس میکشه بدون هیچ دردی، انگار که اصلا هیچ وقت مریض نبوده. داستان یک درمان معجزه آسا، آب مقدسی که از یک معبد خاص آورده میشه و تمام بیماری ها رو درمان میکنه. مام that's not water. ولی خب یه جرقه امید توی چشمای این خانم زده شد. سالها بود که با این بیماری جنگیده بود، درمانهای مختلف رو امتحان کرده بود، امیدوار شده بود بارها، ولی در اوج امیدواری دوباره آسمش اومده بود و ناامیدی اومده بود سراغش. و الان داشت به خودش میگفت شاید این همون چیزیه که من همیشه دنبالش بودم. اون خانم غریبه که خودش رو مالیکا معرفی کرده بود بهش میگه ببین ایمان کوه‌ها رو جابجا میکنه. آسم تو در برابر ایمان دیگه کاری نیست و قدرتی نداره. پیشنهادش ساده بود، گفت یه سفر کوتاه داریم به یه معبدی، حالا مثلا معبد فلان، یه شب اقامت میکنیم و یک مراسم مقدسی انجام میدم که قدرت شفا بخشی داره و یک آب مقدسی میخوری و بعد دیگه با یه بشکن تمام مشکلات و آسم تبین میره. این خانم غریبه که گفته بود اسمم مالیکاست، خودشو مثل یک آدم خیرخواه جا زده بود، یک نوه دلسوز، یک کسی که با تمام وجود میخواست که این زن رو از درد نجات بده. اون روز با هم به سمت تومکار حرکت کردن، همون جایی که وسط شهر یک معبد قدیمی بود که مردم هم توش خیلی رفت آمد میکردن و به این معبد خیلی باور داشتن. اون خانم احساس آرامش میکرد، یک اطمینان عجیبی با ورودش به اون معبد حس کرده بود. مالیکا یه اتاق ساده اجاره کرده بود و با لحنی محکم گفت باید امشب با همینجا بمونی، لازمه که برای مراسم آماده بشی. شب شد و مراسم شروع شد. اول از همه مالیکا اصرار کرد به این خانم که باید همه جواهرات و طلاهات رو در بیاری، به خاطر اینکه یک نشونه مقدس اگه این کارو بکنی و باعث میشه که برکت بیاد سراغت. این خانم هم بدون هیچ تردیدی تمام حلقه ها، گردنبند، گوشواره دست و همه چیشو در آورد. کاملا مطمئن بود که من در آستانه یک معجزه وایسادم. نور توی اتاق خیلی کم بود، چند تا شمع فقط روشن بود. مالیکا یه بطری پلاستیکی رو بیرون آورد، یه مایعی که گفت آب مقدس رو ریخت توی یه کاسه‌ای. مراسم شروع شد. زمزمه‌هایی که مثل دعا به نظر می‌رسیدن ولی برای گوش ناآشنا یا حالا بگیم به گوش هر کس به جز خود این غریبه این کلمات کاملا نامفهوم بودن. مالیکا نزدیک اون خانم شد. اون خانم نشسته بود، سرشو کمی به عقب خم کرد، آب مقدس رو چند قطره چکوند توی دهنش و بعد همه چیز تموم شد. اون زن هم جونش رو از دست میده. صبح که شد اتاق توی سکوت بود. تنها چیزی که نشون میداد اونجا چه اتفاقی افتاده جای خالی جواهرات و طلاهایی بود که دیگه همراهش نبودن. فقط 5 روز بعد از مرگ این خانم یه قربانی دیگه هم توی همین دام افتاد. این بار قربانی اسمش مونیاما بود، یک خانم بسیار بسیار مؤمن که توی زندگی به جز ایمانش هیچ چیزی براش مهم نبود. نه البته ذره بد گفتم بهتون، منظورم اینه که ایمانش براش اولویت داشت. خیلی آدم با ایمانی بود، ایمانش همیشه همراهش بود. متوجه منظورم شدید یا بیشتر بگم؟ و لانگ استوری شورت، همون داستان تکراری، همون سناریو، همون روش. یه زنی که دنبال برکت و آرامش بود، به معجزه اعتقاد داشت، ایمان قوی داشت، به خداهای مختلف باور داشت. از این ایمان و باورش سوء استفاده شد، سم به خوردش داده شد و قاتل در نهایت طلاهاشو برداشت و رفت. مونیاما اوایل 50 سالگیش بود و واقعا از ته دل به معجزه ها اعتقاد داشت. اینجوری بودش که هر اتفاقی توی زندگیش میافتاد نمیگفت اوکی دست خودم درد نکنه یا زحمت خودم بوده یا حالا اتفاقی بوده یا زحمت بقیه بوده یا هر چی. اینجوری بود که همه اتفاقای خوب معجزه است توی زندگی. برای همینم وقتی با لکشمی آشنا شد احساس کرد که این یه نشونه است، یک تقدیر الهیه. بچه‌ها چیزو بهتون بگم، ما اسمای مختلفی از قاتل گفتیم و اسمهای مستعار هم بیشتر داره. حالا من دیگه همه رو بهتون نگفتم که گیج نشید، اما اسم اصلیش همون مالیکاه. پس یعنی لکشمی و مالیکا جفتشون یک نفرن. لکشمی اون اسم مستعارش بود.
به این خانم هم گفته بود که من یه مراسم خاصی به اسم ماندالا پوجا میتونم برات انجام بدم، یک آیین مقدسیه که برکات رو به ارمغان میاره و باز از اونجایی که عقب‌تر هم گفتم مونیاما واقعا اعتقاد داشت به معجزه و اینجور چیزا، خب خیلی راحت تو دامش افتاد. مونیا رو یادتونه توی یکی از کارهای مهران مدیری بود، یادم نیست کدوم سریالش بود، ولی اون برزو ارجمند بود، فکر کنم، نمیدونم کی بود میگفت مونیاما، الان من یادم مونیاما. جالبه اسم جالبیه. با همراهی یه سفر زیارتی شدن، میرن به یه معبدی. پشت این معبد یه مکان بسیار سرسبز بود، پر از آرامش و انرژی معنوی. ما الان توی 15 دیسمبر سال 2007 موقعی که لاکشمی تصمیم داره دوباره این مراسم رو انجام بده و توی نقشه زن بسیار مهربون و مومن وارد این تمپل شده. یه سری اتاق داشتن برای اجاره. اتاق شماره 28 رو برای 3 شب اجاره کرده. همه چیز قانونی و عادی به نظر میرسید. روی فرم اینکه اون فرمی که میخواد بنویسه مثلا من اتاقو دارم اجاره میکنم و اینا، اسم خودش رو دختر معبد نوشته بود و اصلا اسم کامل ننوشته بود و خب هیچ کس هم شک نکرد، هیچ کس سوال پیشش نکرد که دختر معبد چه گفتی، اسم تو مثلا کامل بنویس. که مثلا الان نبود که همه جا از شما آیدی کارت بخوان. همه اینجوری بودن که قولای فقط یه زائر دیگه اومده که یه ذره دعا کنه، زیارت کنه و بعدم بره. و ما نباید به افراد مذهبی، افرادی که باور دارن به خداهای توی این معبد زیاد سخت بگیریم. ساعت 12:30 ظهر لاکشمی مونیاما رو به اتاقش برد، همون اتاقی که اجاره کرده بود. فضا کاملا آروم بود، نارگیل و لیمو و چوب صندل و اینجور چیزا چیده بود تو اتاق و همه چیز واقعا شبیه یه مراسم مقدس خیلی حرفه‌ای بود. مونیاما با ایمان کامل روی زمین زانو زد، چشماشو بست و شروع کرد به دعا خوندن. با فکر اینکه قرار برکت بگیرم، قرار برکت و معجزه توی زندگیم بیاد، اما خبر نداشت که داره آخرین نفس‌هاشو میکشه. توی دستای لاکشمی در حالی که چشمای مونیاما هم بسته است، یه شیشه کوچیک سیانوره و این بار دیگه حتی نرفت جلو تظاهر کنه این آب مقدس، دیالوگ آماده کنه، اینو بخور، باید سری بخوری، اینجوری کنی اونجوری کنی. یهو بدون هیچ معطلی حمله کرد به مونیاما، دهنش رو وا کرد و این سیانو رو ریخت تو دهنش. مونیاما اصلا فرصت نکرد بفهمه چی شده و سمسری کار خودشو کرد. Like real quick. دعاهاش استاپ شد، نفسش قطع شد و بدنش بی حرکت روی زمین افتاد. لاکشمی هم خیلی ریلکس یکی یکی طلاهای مونیاما رو برداشت و خیلی آروم از در اون هتل زد بیرون. حتی گوشی قربانی رو هم برمی‌داره تا نتونن هویتی ازش پیدا کنن. اما این گوشی برداشتن رو یادتون باشه داشته باشید، همین کار دستش میده. الان چند روز از اجاره اتاق شماره 28 گذشته. کارکنای معبد متوجه یه بوی وحشتناکی شدن که داشت از بیرون این اتاق می اومد. مدیر معبد و سرایدار رفتن که بررسی کنن. در قفل بود، از بیرون بسته شده بود، ولی وقتی با کلید یدکی باز کردن، چیزی که داخل اتاق دیدن فراتر از یک کابوس بود. جسد بیجون مونیاما روی زمین افتاده بود، دورش پر بود از وسایل مراسم مقدس مثل نارگیل، لیمو، چوب صندل و خب این جسد توی تمپل، توی اتاقهای اجاره‌ای تمپل پیدا شده. میدونید خیلی براشون ناراحت کننده است، خیلی وحشتناکه. چون اینجوری که من متوجه شدم، حالا نه که فقط هندی ها، کلا آدم ها توی مثلا مکانهای مقدس وقتی یک قتلی اتفاق میفته، ریاکشنشون مثل بقیه نیستش که بگن اوکی یکی یه جا به قتل رسیده، چقدر دردناک، چقدر وحشتناک یا هر چی. اینطوری ان که به چه حقی یک نفر توی این مکان مقدس چنین قتلی انجام داده؟ تو مثلا نمیدونم چی خداها رو زیر سوال بردی، تو نمیدونم بی احترامی کردی، مثلا انگار کونتو کردی به خداهای ما، میبینی همچین حالتی. و خب واقعا همه کارکنای توی تمپل و حتی مردمی که برای دعا کردن میمدن ترسیده بودن، وحشت کرده بودن. مدل مونیاما که روی زمین افتاده بود، بدنش توی پوزیشنی بود که هر کسی حتی اگر تخصص نداشت، پلیس نبود یا هر چیز دیگه، با نگاه اول میفهمید که احتمال خیلی زیاد این زن به قتل رسیده و یک مرگ ناگهانی براش اتفاق نیفتاده. پلیس هم وقتی میرسه سر صحنه، تو همون نگاه اول میفهمه که یک حادثه نبود، این یک قتله. خب طبیعتا پلیس میره شروع میکنه بررسی کردن لیست مسافرای عزیزی که اومده بودن و از اونجایی که ما گفتیم لاکشمی اسم واقعیش رو ننوشته بود و نوشته بودیم دختر خدا، دختر تمپل، دختر معبدی، همچین چیزی یادم رفت، اسم واقعیش ثبت نشده بود. پلیس هم به هیچ جا دستش بند نبود. از اون طرف برگردیم به پسر مونیاما، یعنی تازه پلیس داره این جسد رو پیدا میکنه. پسر مونیاما هم خیلی نگران مادرش شد، چون الان چند روزه که از مادرش هیچ خبری
خبری نداره. تماساش رو بی پاسخ گذاشته و اصلا مادرش این مدلی نبود که چندین و چند روز پسرش رو بی خبر بذاره. این جزء الگوی رفتاریش نبود و خب پسرش طبیعتا خیلی نگران شده. تو فکر این بود که اگه مادرم تا یکی دو روز دیگه جواب نده برم و مفقودیش رو اعلام کنم که همون روز در خونش رو میزنن. با خوشحالی با ذوق و شوق میره در رو وا میکنه با خیال اینکه آخ جون مامانم پشت دره. اما پشت در پلیس وایساده بود و توی دستش چند تا عکس از جسدی که توی معبد پیدا شده بود وجود داشت. پسر مونیاما میفهمه که مادرش مرده. طلاهایی هم که موقع رفتن به معبد پوشیده بود همشون ناپدید شده بودن. 5 روز از مرگ مونیاما گذشته. مالیکا که فکر میکنه دیگه هیچ خطری تهدیدش نمیکنه میره سراغ یه قربانی جدید و باز ما داریم یک قاتل سریالی رو میبینیم که جسورتر شده. این بار تومه بعدیش پیلما بود، یک زن بسیار روحانی، عمیقاً مذهبی که از بچگی زندگیش رو وقف معبدها کرده بود. توی یه شهر کوچیکی زندگی میکرد در ایالت کارناتاکا. همه میشناختنش به اسم یک خانم مذهبی و مهربون، یه خانم 60 ساله زیبا، قوی و پر از ایمان. پیلما سالها فقط یک آرزو داشت، یک درگیری فکری داشت، اونم ساختن یه سقف جدید برای معبد. اینکه بتونه سقف جدید اوکی کنه، یه نمادی از ارادتش رو، یه هدیه‌ای برای یه خدایی که تمام عمر داره بهش خدمت میکنه بده. یعنی واقعا سطح دغدغه‌ات تو حلقم. ببین rest in peace. اوکی اصلا نمیخوام توهین‌آمیز صحبت کنم، ولی واقعا آدم چقدر باید تو زندگیش بی دغدغه باشه که تمام فکر و دغدغه‌اش این باشه که یک سقف جدیدی برای یک مجسمه که خدای منه این مجسمه بسازم. یعنی میشه من روزی تو زندگیم به این سطح از بی دغدغگی برسم؟ Again rest in peace with all due respect. به هر حال تو همین خط زمانی بود که با این خانم آشنا میشه. دوباره با همون رفتارهایی که عقب‌تر هم ازش صحبت کردیم، بسیار ظاهر آراسته، حرفهای آروم، رفتار مهربون و شروع کرد یه وعده too good دادن به این زن که واقعا نمیشد ردش کرد. میگه که من پول این سقفی که تو آرزو داری بسازی برای خدات واسه معبد رو میدم و یک مراسم ماندالا پوجا هم میخوام انجام بدم توی این معبد که برکتش همیشه با من همراه باشه و تو هم اگر دوست داری میتونی توی این مراسم من شرکت کنی. یه ماندالا پوجای دیگه. ما که بهش فکر میکنیم میدونیم که این فقط یک دامه، ولی واقعیت برای پیلما این حرف یک معجزه به نظر میرسید. یه غریبه بدون هیچ چشم داشتی میخواست رویای زندگیشو به واقعیت تبدیل کنه و اصلا هم شک نکرد. با خودش گفت خب حتما این زن نظر داره دیگه، نظرشو میخواد اینجوری انجام بده که مثلا بیاد سقف این تمپل رو اوکی کنه. چشماش پر از اشک شد، ولی خب یه سوالی میپرسه، میگه که خب چرا این مراسمو نمیخوای تو معبد خودت انجام بدی؟ چرا اصرار داری توی این معبد انجام بدی؟ و لاکشمی که به همه این سوالا فکر کرده بود و جواب آماده از تو ساریش در میاره، میگه که خدایان من رو به این مسیر هدایت کردن و به من گفتن که تو باید بری تو این معبد و برای این خدا این مراسم رو انجام بدی. هر معبدشون یه خدای متفاوت داره دیگه. من اسم خداهاشون رو یادم نمیمونه، یا باید بگم خدای A، خدای B، خدای C، همچه حالتی. پیلما هم اونجایی که گفتیم بسیار مذهبی بود، این حرف رو خیلی سریع قبول کرد. اصلا برای چیز عجیبی نبودش. خب آره خدا به این معبد هدایتش کرده، قدم رو چش. اینقدر غرق در هیجان این سقف جدید تمپل شده بود که به هیچ خطری نگاه نمی‌کرد. 2 تا خانوم با هم راهی معبد شدن، یه اتاق اجاره کردن. به پیلما اطمینان داد که اینجا جای درستیه، همون جاییه که قرار دعاهات مستجاب شه. مراسمو شروع میکنن. عطر و عود و اینجور چیزا تو فضا رو خیلی پخش کرده بود و پیلما با تمام وجود احساس آرامش میکرد. واقعا منتظر بود که بعد از این مراسم این خانوم بیاد و مبلغ اون سقف تمپل رو بده. فکر میکرد به آرزوش میرسه، اما خب چیزی که بعداً پیدا میشه جسد بیجونشه. تا اینجای کار نیروی پلیس کم کم داشت یه الگوی ترسناکی رو میدید. بین سالهای 1999 تا 2007 حداقل 5 تا قتل مشابه توی 6 تا منطقه مختلف کارناتاکا اتفاق افتاده بود. وقتی پلیس تحقیقاتش رو گسترده تر کرد، فهمید که فقط توی سال 2007 8 قتل مشکوک اتفاق افتاده که همه به یک نفر ختم شدن، مالیکا.
البته پلیس هیچ ایده‌ای نداشت که قاتل کیه. قربانیای مالیکا همگی وجه مشترک داشتن. زنای میدل ایج، مذهبی، کاملا ساده از نظر اخلاقی. همشون آخرین بار با یه غریبه مهربون دیده شده بودن، زنی که درست بعد از مرگشون ناپدید شد و دیگه هیچ اون زن رو ندید. و البته یه مورد بسیار مهم، توی همه موارد جواهرات قربانی‌ها هم دزدیده شده بود. پلیس حالا دیگه مطمئن بود که اون غریبه مهربون باید پیدا شه، چون یک غریبه نامهربونه و احتمالاً همون قاتله. اما خب این قتل‌ها برای سالها پلیس رو گیج کرده و فراموش نکنیم که ما داریم از هند صحبت می‌کنیم. روزش توی کشورهای حالا مثلا جهان اول و حالا به قولی پیشرفته، پلیس دهن ما رو سرویس میکنه تا یک ذره بتونه به قاتل نزدیک شه. هند که دیگه جای خود داره. از این طرف مالیکا که داره همینجوری از قانون فرار میکنه و خیلی احساس خفن بودن و جسور بودن بهش دست داده، نمیدونه که این یکی قربانی که دارم انتخاب میکنم قراره آخرین قربانی من باشه. این بار به اون قربانی خودشو سایتاما معرفی میکنه. میره سراغ یک خانم 30 ساله‌ای به اسم ناگاوانی. ناگاوانی یک خانم بسیار سنتی بود، از یک منطقه خیلی خیلی سنتی که یک زخم قدیمی همیشه همراهش بود. اون زخم این بود که این خانم نمیتونست بچه دار شه. ازدواجش همیشه پر از حرف و حدیث بود. آدمای اطرافش هیچ وقت از زخم زبون زدن و اذیت کردنش دست نمی‌کشیدن. این صحبتایی که بچه دار نمیشی، حتما ایراد داری، ناقصی، تو دیگه هیچ ارزشی نداری، آخه میدونی تو ماشین جوجه کشی هستی و کارت فقط زاییدن تو این دنیا و همون یه کارم نمیتونی بکنی. و توی جامعه‌ای که مادر شدن یک وظیفه مقدس برای زنها محسوب میشد، همیشه جامعه این حس رو به ناگاوانی میداد که اون یک زن ناقصه و واقعا این کارو میکردن. واقعا طرد شده بود. واقعا هر بار میدیدنش اینجوری بودن که این مثلا ناگاوانی نیست، این اون زن است که بچه نداره، ناقصه، نازا، نمیتونه بچه دار شه. یعنی رسما بهش لقب زن نازا داده بودن. تو خیابون راه میرفت به اسمش صداش نمیکردن. همسایه رو میدید دستشو تکون میداد میگفت آبیشک چطوری، آبیشک بهش میگفت چطوری زن نازا. و خب خیلی این کلمه سنگینه دیگه، میتونه تمام زندگی آدمو تحت تاثیر قرار بده. Society really said no baby no worth. و حالا این زن توی این روزای سختشه که یک غریبه مهربون وارد زندگیش میشه و مالیکا با همون روش همیشگی خودش رو به عنوان یک زن خیرخواه جا میزنه. با چرب زبونی خاص خودش حرفایی رو گفت که ناگاوانی همیشه آرزو داشت بشنوه. مثل چی؟ میگه که من میتونم کمکت کنم. یه ماندالا پوجای خاص مامان ردخور نداره، واسط انجام میدم. مراسمی که 100% جواب میده. تو مادر میشی، اون بچه‌ای که همیشه میخواستی رو به دست میاری و یک مشت محکمی بر دهان جامعه میزنی که بهت میگفتن تو بچه دار نمیشی، حالا دیگه میشی. ناگاوانی هم توی اون پوینتی بود که من واقعا هیچی برای از دست دادن ندارم، حالا یه مراسم هم انجام بدیم. اتفاقی واسه من نمیافته که. با شور و اشتیاق میپرسه واقعا میتونی تضمین بدی بعد از این مراسم من بچه دار شم؟ و مالیکا بهش میگه مطمئن باش، شک نکن، من بارها این پوجا رو انجام دادم و همیشه جواب داده، برکت بهت داده میشه. ناگاوانی با امید ازش خواست که این مراسم رو توی خونه‌اش انجام بده، اما مالیکا نقشه دیگه ای داشت. میگه که نه، باید بریم به یه معبد خاص، مثلا معبد چه میدونم کاشماکال. خودم در بردم، ما همچین اسمی نداریم. یه جای مقدس که برای زوجهای بدون فرزند معجزه میکنه. اونجا دعاهات مستجاب میشه. حالا داستان این معبد چیه؟ این معبد بیش از 600 سال قدمت داره و خب واقعا یک مکان شناخته شده است برای زنهایی که دنبال برکت مادر شدن بودن. ولی آیا واقعا یه دستورالعمل خاصی تو خودش داره و کارهای ژانگولر انجام میده و حالا روی ساینس و علم و فکت و اینا باعث میشه زنها باردار شن؟ نه، این فقط باور آدم‌ها بود. هزار نفر هر سال برای همین دعاها اونجا میرفتن و الان هم ناگاوانی یکی از اونا بود. وقتی که اسم این معبد رو میشنوه، اگر 1% هم شک داشت به مالیکا، همون 1% شکش هم از بین میره. میگه نه، این کار بلده که اسم این معبد هم بلده. مالیکا با همون نقاب همیشگیش رفتار میکرد، بسیار مهربون، دلسوز، مرتب، آروم. خب وقتی شما آروم باشید اطرافیان بیشتر بهتون اعتماد میکنن دیگه. و هر نقشه شومی هم بخواید انجام بدید هیچکی واقعا شک نمیکنه، یعنی کمتر پیش میاد که کسی شک کنه. میرن نزدیک اون معبد، یه لوکیشن خیلی دنج پیدا میکنه و الان دیگه دمدمای صبح، هنوز خورشید کامل در نیومده. میاد یه نوشیدنی رو میده بهش، میخوره و این نوشیدنی آبی سیانوره. ناگاوانی هم با تمام اعتماد و امید اون نوشیدنی رو سر کشید. Sis drank it like it was a mango smoothie. و خب طبیعتاً چند ثانیه بعد بدنش بیجون روی زمین افتاد. مالیکا هم بدون هیچ احساسی خیلی سریع طلاهاشو برداشت و از صحنه
خارج شد. ولی خب الان یه چیزی فرق کرده. پلیس فهمیده که این قتل‌های سریالیه و در حال پیدا کردن قاتل. نیروهای زیادی رو گذاشتن که این قاتل رو بتونن پیدا کنن و این یعنی اینکه چند قدم بیشتر به حل پرونده نزدیک شده. بالاخره پلیسی که هیچی ندونه و فکر کنه قتل‌ها رندومه و هیچ ربطی به هم نداره، خیلی عقب‌تر از پلیسیه که درست مظنون پیدا نکرده اما میدونه که این قتل‌ها به هم کانکته. بعدهای مأمور پلیسی که روی این کیس کار میکرد میگه که تحقیقات این پرونده واقعا سخت و طاقت فرسا بود، اونم با شلوغی و هیاهو و کمبود امکاناتی که توی هند موجوده. پلیس چیکار میکنه؟ میره سراغ بررسی لحظات آخر هر قربانی. میرن اینا رو بررسی میکنن، با خانواده هاشون، با در و همسایه، با این ور اون ور، با اسقر آقا بقال، با همه صحبت میکنن تا بفهمن که این زنای قربانی قبل از مرگشون با کی در ارتباط بودن. چون ببینید هیچ نشونه‌ای از خشونت وجود نداشت و این زنها همه با سم کشته شده بودن. یعنی چی؟ یعنی طرف نمیتونه یهو بیاد حمله کنه و سم تو دهن یکی بریزه. قطعاً اعتماد قربانی ها رو جلب کرده. برای جلب اعتماد چیکار باید بکنه؟ باید یه چاق سلامتی بکنه، 4 کلمه با هم حرف بزنن. پس مهمه که پلیس بفهمه آخرین نفری که قربانی ها باهاش دیده شدن کی بوده. و اونجا به یه حقیقت ترسناکی هم میرسن. همه قربانی ها قبل از مرگشون یک زن رو ملاقات کرده بودن. تا اون لحظه تصور پلیس این بود که قاتل یک مرد قوی هیکلیه که سابقه جنایی هم داره و احتمالاً با لباس زنونه و ظاهر زنونه تردد میکنه که کسی هویتش رو نفهمه. چون چندین نفر به پلیس گفته بودن که مثلا ما یه زن غریبه‌ای رو دیدیم که داشت توی این تمپل با فلان قربانی صحبت میکرد، اما همه اینو نگفته بودن. بعضیا هم گفته بودن ما چون تمپل خیلی شلوغ بوده همیشه، حالا تمپل‌های مختلف دیگه، نمیتونیم 100% تایید کنیم که واقعا زن بود، مرد بود، لباس زن پوشیده بود، چی بود. اما حالا با تحقیق‌های بیشتر و تایید حرف‌های خانواده قربانی‌ها، پلیس مطمئن بود که 100% پای یک زن در میونه، یک زن مرکز تمام این قتل ها قرار داره. چیزی که اصلا انتظارشو نداشتن و این یعنی هند داره با اولین قاتل سریالی زن خودش روبرو میشه. ولی خب هیچ مدرکی هم نداشتن که این زن کیه. پلیس شروع میکنه به بررسی لیست تماس‌های قربانی‌ها، مثلا چند روز قبل از مرگشون، اما خب به هیچ ردی نمیرسه چون ما میدونیم دیگه قاتل اصلاً با اینا تماس تلفنی برقرار نکرده بود. رسانه‌ها داشتن از شدت هیاهوی این پرونده منفجر میشدن، مردم وحشت زده بودن و پلیس به همه جواهر فروشی‌های محلی هشدار داد که مواظب جواهرات دزدی باشید. این کار قرار بود راه فروش اموال دزدیده شده مالیک‌ها رو ببنده و خودش خبر نداره. واقعا هم وضعیت برای مالیکا سخت‌تر شده بود. حلقه محاصره تنگ‌تر شده بود. مالیکا دیگه نمیتونست مثل قبل جواهراتی که از قربانیاش گرفته بود و بفروشه. و ما برسیم به 3 دسامبر که پلیس یه سرنخ طلایی پیدا کرد. اون موبایل رو یادتونه بهتون گفتم از یکی از قربانیاش برداشت؟ گفتم حالا جلوتر بهش میرسیم. الان همون رو میخوام براتون تعریف کنم. یه گزارش ناشناس به پلیس استیشن رسید که یه زن مشکوکی داره توی یه ایستگاه اتوبوس گوشیای دست 2 میفروشه. پلیس میره اونجا رو بررسی کنه و میبینه یه خانم 45 ساله‌ای داره چند تا موبایل به رهگذرا میفروشه. حالا این فروشش هم اونجوری نبود که بساط کرده باشه، مثلا یه پارچه چیزی انداخته باشه 30-40 تا موبایل گذاشته باشه، نه، کلا 2 تا موبایل دستش بود. هر کی رد میشد بهشون تعارف میزد موبایل میخوای، گوشی میخوای، مثلا 500 روپیه. از اون طرف طرح چهره زنی که توی معابد دیده شده بود رو یه چیز کلی طراحی کرده بودن و به همه پلیس استیشن‌ها داده بودن. پلیس اون طرح رو مقایسه میکنه با قیافه اون خانمی که داره تو خیابون میبینه و میبینه که چقدر شبیه. بهش نزدیک میشن، میگن که با ما باید بیای پلیس استیشن و خب مالیکا خیلی تقلا میکنه، سعی میکنه فرار کنه اما موفق نمیشه و پلیس دستگیرش میکنه. پلیس خیلی اینجا تلاش داشت قبل از اینکه مردم توی جمعیت متوجه شن که چه کسی دستگیر شده سریع منتقلش کنن داخل ماشین. یکی از افسرها به اون یکی داشت آروم میگفت باید قبل از اینکه جمعیت بفهمه این کیه از اینجا ببریمش. چون ببینید بچه‌ها، اگر مردم میفهمیدن واقعا مالیکا کیه دهنشو سرویس میکردن و پلیس نمیتونست اون میزان از جمعیت رو کنترل کنه. اما چیزی که پلیس توی وسایل مالیکا پیدا کرد همه چی رو ثابت کرد. در واقع بگیم چیزهایی که پیدا کرد. یه صلیب بود، 2 تا موبایل، کلید اتاق شماره 28 معبدی که یک قتل توش اتفاق افتاده بود، یه رسید از یه مغازه طلا-فروشی، یه کلید گاف صندوق و 2 تا سیم کارت. اینا همه همون مدارکی بودن که نشون میداد مالیکا همون قاتل سریالیه که پلیس دنبالش میگرده. اوایل بازجویی مالیکا نمیخواست خیلی همکاری کنه، ولی خب
یه ذره که گذشت، مالیکا هم کم کم یخاش آب شد و اون نقابی که زده بود رو برداشت. شروع میکنه به حرف زدن راجع به خودش، راجع به گذشته‌اش، راجع به اینکه زن فقیر و ساده‌ای بود و از کجا الان تبدیل شده به یک قاتل بی‌رحم. پلیس و رسانه‌ها هم خیلی سریع بهش لقبی که داده بودن مالیکای سیانوری بود، زنی که کل کشور رو به وحشت انداخته. مالیکا توی یه خانواده فقیر توی حومه بنگلور به دنیا اومد، جایی که مردمش واقعا زندگی نمیتونم بگم ساده، واقعا همشون زندگی فقیرانه ای داشتن و خب طبیعتا خانواده مالیکا هم توی فقر کامل بودن و اونا همچین مستثنا نبودن، خالی از لطف نبودن، جدا نبودن. ببینید یه جایی واقعا مغزم جواب نمیده که چه اصطلاح فارسی باید براش به کار ببرم، ولی خودمونیم دایر لغات هم داره بیشتر میشه. خانواده مالیکا انقدر بروک بودن که حتی نمیتونستن هزینه تحصیل اون رو تامین کنن و از کلاس 5 به بعد گفتن که دیگه نمیخواد بریم مدرسه، ما پول نداریم، نمیتونیم بدیم. پس این یعنی مالیکا از همون سن بسیار کم فهمیده که زندگی قراره خیلی براش بدون پول سخت بگذره. و بذارید یه توضیح کوچیکی راجع به خانواده‌های فقیر هند بدم. وقتی میگم خانواده‌شون انقدر وضعشون افتضاح بود، یعنی واقعا افتضاح بود. میدونید مثلا ما می‌بینیم یه خانواده‌ای وضع مالیش بده ولی یه سقفی بالا سرش داره، بالاخره یه یه باری گوشت و مرغ در ماه مثلا میتونه بخوره، 4 تا خرید میتونه بکنه، بچه‌هاشو با سختی مثلا میتونن بفرستن مدرسه. ولی خانواده مالیکا اینجوری نبود. واقعا تو حلبی آباد زندگی میکردن. میدونید همچین حالتی، یه اتاق خیلی کوچیک کاگلی، بچه‌ها خیلی وقتا کون برهنه میرفتن بیرون، یه غذای ناچیزی اگه گیرشون میومد میخوردن تا شب شکمشون سیر میشد، واقعا براشون معجزه بود، عروسی بود. یه خاطره تلخ از بچگیش همیشه توی ذهنش حک شده و اونو میخوام واسهتون تعریف کنم. مالیکا وقتی 10 سالش شده بود میره به یه سوپرمارکت، واقعا بقالی میشه دیگه، بقالی محلی، و ازشون میخواست نسیه برنج بگیره. خب به خاطر اینکه اون قدری پول نداشتن که حتی یه مقدار خیلی کم برنج رو بتونن بابتش پول پرداخت کنن و تمام مایحتاج مواد غذایی رو مجبور بودن نسیه بگیرن. ولی فروشنده با تمسخر بهش میگه که ببین برو به مامانت بگو من دیگه نمیتونم بهش نسیه بدم. با یه حالت خیلی تمسخرداشی اینو میگه، اگه پول نداره میتونه با خاکره غذا درست کنه و تو چقدر با خورش کرفس باشی، یخ نکنی، ها نمیخوای نسیه بدی، نده دیگه، تیکه انداختن چیه، با خاکره غذا درست کنه که درست میکنیم تا بخوری. اون حرف اون روز، اونم جلوی مردم، آدم‌هایی که توی اون مغازه کنار اون مغازه وایساده بودن، شنیدن، ها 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 خندیدن، باعث شد که احساس کنه خیلی اون روز تحقیر شده، احساس کنه خیلی کوچیک شده و یک کینه عمیقی توی دلش شکل بگیره. همونجا تصمیم گرفت من باید یه روز انقدری پولدار شم که دیگه هیچ کس تخم مرغ نکنه که جلوی من وایسا و بهم بخنده. برخلاف خیلی از کودک‌ها و نوجوانا، تمام دوران کودکی نوجوانیش فقط داشت به کار کردن توی خونه بقیه میگذشت تا روزی که ازدواج میکنه. و خب ما میدونیم چنین خانواده‌هایی چنین فضایی خیلی زود ازدواج میکنن، خیلی زود بچه دار میشن و ما هم همچین خیلی فست نزدیم جلو. یعنی اینو میخوام بگم الان به اون خط زمانی رسیدیم که 3 تا بچه داره، یه پسر 2 تا دختر. اما زندگیش اونجوری که فکر میکرد پیش نرفت. همسرش یه خیاط ساده بود، پول زیادی نداشت و مالیکا نمیخواست مثل مادرش یک خانم خانه داری باشه که بسیار هم فقیره. دنبال زندگی بهتر بود، از فقر متنفر بود، بیزار بود. و تو بیانست کی تو این دنیا وجود داره که از فقر بیزار نباشه؟ دنبال زندگی بهتر بود، اما یه سری مشکل وجود داشت. اونم این که این زن اصلا تحصیلات نداشت، مهارت خاصی به دست نیاورده بود، جامعه هیچ وقت بهش این فرصت رو نداده بود که بتونه تالنت های خودش رو کشف کنه، جایگاه خودش رو توی جامعه به دست بیاره، مهارت مثلا اجتماعی بالایی داشته باشه، آداب معاشرت بلد باشه. هیچی، یعنی هیچ کاری به جز تمیزکاری و نظافت تو خونه این و اون واقعا بلد نبود. و بدتر از همه اینا یک میل بسیار شدیدی برای پولدار شدن داشت. چند سال اول سعی کرد از راههای معمولی پول در بیاره، توی خونه‌های مردم کار میکرد، اما خب نتونست اون زمانی هم که داشت تو خونه‌های مردم کار میکرد جلوی وسوسه هاش رو بگیره و شروع میکنه به دزدی‌های کوچیک. بعد از این مدت گیر افتاد و پلیس 6 ماه انداختش زندان. بعد از اینکه از زندان آزاد شد، همسرش دیگه حاضر نشد زندگی رو باهاش ادامه بده و ازش طلاق گرفت. اینجوری بودش که زنی که میره زندان و میاد دیگه زن زندگی نیست. خیلی هم شیک دست بچه‌هاشو گرفت و رفت و الان مالیکایی مونده
که نه همسری داره، نه پول داره، نه کار داره و نه حتی جایی برای موندن داره. از همه مهمتر هیچ جایی هم توی جامعه نداره. یعنی همه اینا رو اگر یه جای دلش جا بده، اون تحقیری که از سمت جامعه داره میشه رو نمیتونه باش کنار بیاد. پس اصلا دیگه توی اون حالت روستا مانند هم نمیتونه زندگی کنه و باید کلا مکانش رو عوض میکرد. اینجاست که کم کم وارد مسیر جرم شد. اول از دزدیای کوچیک کوچیک شروع کرد. حالا سوای اون دزدیایی که از خونه مردم میکرد به عنوان سرونت مثلا رفت و براشون کار کنه. ولی بعد فهمید این که هی وارد خونه مردم میشه، یواشکی و دزدیای کوچیک کوچیک انجام میده، ریسک خیلی بزرگی داره و خب به نقشه بهتر نیاز داره. تو همین دورانی مدت توی زرگری مشغول به کار شد و اونجا بود که با سیانور آشنا شد. سیانور سمی که زرگرها برای کار با طلا ازش استفاده میکردن و فهمید که این ماده خیلی کشنده است، حتی اگر یک قطرش وارد بدن بشه. طرف در عرض چند دقیقه کارش میتونه تموم شه. خیلی شیک، میدونید، بدون هیچ ردی، خیلی راحت، بدون اینکه حتی بخواد هیچ زور و بازویی به خرج بده یا خون ریزی کنه. همینجا بود که جرقه یه ایده وحشتناک توی ذهنش زده شد. She didn't choose violence chose her. مالیکا یه چیزو توی زندگیش خیلی خوب یاد گرفته بود. آدمایی که گرفتار و ناامیدن خیلی راحت‌تر به هر چیزی اعتماد میکنن. برای همین تصمیم گرفت از این نقطه ضعف استفاده کنه. رفت سراغ زنایی که مذهبی بودن، به مراسم‌های عجیب و غریب میتونستن اعتماد کنن. زنهایی که مشکلات بزرگی داشتن، زنهایی که دنبال بچه دار شدن بودن، زنهایی که میخواستن از حالا هر مشکلی، هر بدبختی که تو زندگیشون هست فرار کنن و واقعا دنبال یه معجزه بودن. معجزه یعنی چی؟ یعنی مثلا یه چیز بشکم میخوره از اینو به اون رو میشه دیگه، وگرنه اسمش معجزه نمیشه، میشه پروسه. ظاهرش رو شکل زنای مذهبی و مهربون کرد، توی معبدا میچرخید، با قربانی‌ها آشنا میشد، یه ساری ساده میپوشید، نرم حرف میزد، قربانی‌ها رو با یه لبخند آرامش بخش جذب خودش میکرد. بعد وقتی مطمئن میشد که طرف بهش اعتماد کرده، از یه مراسم مذهبی خاص حرف میزد که ما هم بهش اشاره کردیم. بهشون میگفت که این یه دعای خیلی خاصه، اگه درست انجام بشه همه مشکلاتتون حل میشه. تنها شرطش هم این بود که باید به یک جای آروم و دور از بقیه بریم و البته بهترین لباساتون رو بپوشید، با بهترین و بیشترین جواهراتتون بیاید، چون تمام اینا برای جلب نظر خدا لازمه. ای توف تو این دنیا، یعنی نظر خداها رو هم آدم میخواد جلب کنه باید لاکچری بره. یعنی من مثلا با یه گونی تنم و کونلخ پاشم برم، خدا به من نظر نمیکنه، ولی طرف با 3 کیلو طلا بره به اون نگاه میکنه. و آدمایی هستن که اینو باور میکنن و با طلا میرن. بعد وقتی قربانی‌ها رو میکشون به جای خلوت توی معبد یا پشت معبد، کنار معبد، بهشون میگفت که دعا بخونن، چشماشون رو ببندن، حالا یا ظرف آب میداد دستشون یا شیرینی میداد، شیرینی که آغشته به اون سیانوره، یا مثل یکی دوتا از حمله های اخیرش یهو میپرید رو طرف و خودش دیگه سیانور رو میریخت تو دهنشون. یعنی حوصله نداشت دیگه. بریم سراغ دادگاهاش چون خیلی پروندهش جنجالی بود، خیلی سریع شروع شد. اولین پرونده‌ای هم که روش تمرکز کردن قتل مونیاما بود. من از اون جایی که گفتم مونا، هر جا میگم مونیاما، اون مونا میاد تو ذهنم. 39 تا شاهد توی جایگاه حاضر شدن، هر کدوم یه شهادتی میدادن، چیزهایی که دیده بودن. نه که بگم شهادتشون با هم فرق داشت، یعنی پرت و پلا بودن، نه، منظورم اینه که همه اومده بودن بر علیه شهادت بدن و چیزهایی که دیده و ندیده رو داشتن تو دادگاه میگفتن. The courtroom was basically Netflix level drama. یکی از اولین شاهدایی که میاد و حرف میزنه پسر مونیاما بود. میاد به قاضی میگه که مادرم از یک زنی به اسم لاکشمی با من صحبت کرده بود، قانع کرده بود من رو که من باید برای مراسم مذهبی برم پیشش، یه مراسم پوجایی میخوایم انجام بدیم و بله obviously راجع به این زن با من حرف زده بود. خب گفتیم اولین قاتل زنجیره‌ای زن هند بود دیگه. این یعنی اخبارش مثل بمب همه جا ترکیده بود. First female serial killer in India and she said go big or go home. توی دادگاه‌ها به جرم قتل 6 نفر محکوم شد، در حالی که میدونستن تعداد قربانی‌هاش خیلی بیشتر از 6 نفره، اما خب مدارک لازم رو نداشتن که تو دادگاه‌ها بتونن ارائه کنن. با همین 6 نفر هم براش حکم اعدام صادر کردن، اما بعد از مدتی حکم اعدام به حبس ابد تغییر پیدا کرد. چرا این کارو تو هند میکنم من نمیدونم. این چندمین پرونده‌ای که ما داریم بررسی میکنیم. به طرف اعدام دادن، بعد میگن اوکی اعدام میشه حبس ابد. خب بردار اعدامو، جایی حکم اعدام میذاره که اعدامو اجرا کنه. شما که همه اعداماتون رو دارید تبدیل میکنید به حبس ابد. همچنان توی زندانه، داره زندگیش رو توی زندان میگذرونه و اطلاعات دقیق از این که توی زندان چه جور زندگی داره اصلا در دسترس نبود. بنده شخم زدم تمام منابع رو، ولی خب
هیچ اطلاعاتی بیرون نیومده، فقط میدونیم که هنوز زنده است و تو زندانه. مثل روال همیشگی این چنل قبل از خدافظی چند لحظه راجع به قربانی هامون صحبت کنیم. مامتا، زنی که فقط میخواست مادر بشه، به امید یه معجزه آخرین نفسش رو کشید. الیزابت، مادر بزرگی که برای پیدا کردن نوش به معبد رفت اما خودش گم شد. یشوداما سالها با آسم جنگید ولی به کسی که قول شفا داد باخت. موناما پر از ایمان، پر از امید، اما هیچ وقت فرصت نداشت که ببینه دعاهاش مستجاب شدن یا نه. پیلما، زنی که برای معبدش آرزوی سقف داشت ولی توی همون معبد قربانی شد. ناگاوونی، زنی که فقط میخواست دیگه کسی نابارور خطابش نکنه اما سرنوشتش تلختر از هر اسم دیگه ای شد. پرونده امروز تقدیم به زنایی که فقط یه امید داشتن اما با خیانت و مرگ روبرو شدن. یادشون زنده و گرامی. ببینید تمام مدت تو پرونده داشتم به این فکر می‌کردم اینکه یه نفر بیاد از حسرت مثلا یک زن برای مادر شدن، از ناامیدی، از باورش، از حالا هر تفکری که داره اینجوری سوء استفاده کنه، یه سطح جدید از بیرحمیه. از اون طرف دل من برای خود این قاتل یکم سوخت. ببینید توی هند حقوق زنان واقعا افتضاحه و اگر یه زنی دلش بخواد یه زندگی موفق داشته باشه، حالا چه مالی چه تحصیلی، تقریبا چانسش صفره، مگر اینکه واقعا خانواده‌اش از سطح خیلی خوبی توی جامعه باشه. Rich girl privilege activated. The rest good luck. که خب توی 1.5 میلیارد جمعیت تعداد خیلی زیادیشون توی روستاهای فوق‌العاده کوچیک، فقیر و مذهبی زندگی میکنن و رسما زن را به عنوان ماشین جوجه کشی میبینن. سال 2021 یه فیلم از این قاتل ساخته شد. کاورش رو براتون میذارم. اگر که فیلم هندی دوست دارید میتونید تماشاش کنید. Grab Chosephil and prepare for trauma. من خودم این فیلمو ندیدم هنوز، ولی اگر که دیدین زودتر از من حتما برای من راجبش کامنت بذارید که چه جوریه، باحال، خوبه، خوب نیست، ارزش دیدن داره یا نه. و اینکه مرسی با من تا همین انتها همراه بودید، دمتون گرم. اگر کانال رو هنوز سابسکرایب نکردید، سابسکرایب کردن شما خیلی منو خوشحال میکنه. دکمه سابسکرایب رو میتونید از زیر همین ویدیو بزنید. لایک یادتون نره. حتما برام کامنت بذارید. تمام کامنت ها رو میخونم. از خودتون مراقبت کنید. به زودی با یه پرونده جدید میام سراغتون.